سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم این کلاه خوشگل رو با همدیگه ببافین که من برای بافت این کلاه از این کش بافتش، قسمت پایین کش بافتش از کانوا کارتوپو بیبی وان استفاده کردم که اینم مشخصاتش هست و برای این طرحش که رنگ سفید و مشکی هست از آلیز بیبی بست استفاده کردم که اینم مشخصاتش هست و همطور که میبینید ضخامت نخ. البته این ضخامت این نخ بیشتر از این نخه و همطور نرمتره، پفکی تره. جنس صدا رنگ کانواتون مثل هم باشه خیلی بهتره. قسمت کش بافتش از قلاب شماره 3.5 میلیمتر استفاده کردم و این قسمت طرحش از قلاب شماره 4.5 میلیمتر. پومپومم اگه با نخ کانوا قرمز استفاده کنید خیلی بهتر، یا کانوا آماده‌تون قرمز باشه خیلی بهتر، یا سفید باشه حداقل خیلی بهتر، خودش رو نشون میده، کلاهتون قشنگتر میشه. نکته خاصی نداره، بریم که با هم دیگه ببافیمش. خب برای شروع یه دونه گره ایجاد کنیم، قلابا میبریم داخل گره، شروع کنیم به زنجیره زدن. میخوایم قسمت کش بافت کلاه رو ببافیم. من به نسبت ضخامت این نخ و قلاب 10 تا زنجیره زدم و این پایه ها رو بافتم. و ما برای شروع میایم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11 تا زنجیره میزنیم. بعد کار رو برمیگردونیم توی این حلقه های پشتی میخوایم بافت رو انجام بدیم. از زنجیره دوم بافت رو شروع کنیم. قلاب میره داخل حلقه، نخ میگیریم و پایه کوتاه میبافیم. به همین ترتیب روی هر زنجیره یه دونه پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به زنجیره آخر. خب توی زنجیره آخرم به هم ترتیب یه دونه پایه کوتاه رو که بافتیم، ببینید بافتمون به این شکل در میاد. حالا یه دونه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم. اینجا میخوایم بافت رو توی این حلقه های پشتی انجام بدیم. قلاب میره داخل حلقه، نخ میگیریم و پایه کوتاه میبافیم. به همین ترتیب باز توی هر پایه یک پایه کوتاه میبافیم. فقط دقت کنید که بافت باید داخل حلقه پشتی انجام بشه. همینو دیگه تکرار میکنین تا به اندازه دور تا دور سرتون به دست بیاد. ببینید فقط این نکته رو دقت کنید که توی پایه آخر قلاب از زیر هر دو تا حلقه وارد میشه، نخ میگیریم و پایه کوتاه میبافیم. یه دونه زنجیره میزنیم، کارو برمیگردونیم، دوباره به همین ترتیب بافت رو داخل حلقه‌های پشتی ادامه میدیم. همینو مثل این انقدر تکرار میکنید تا به اندازه دور تا دور سر بشه. فقط نکته که داره این هست که شما باید تعداد رجهاتتون مضربی از عدد 8 باشه تا تعداد پایه های دور تا دور سر مضربی از عدد 8 باشه برای انداختن طرح کلاه. و من اینجا به نسبت ضخامت نخ و قلابم 88 تا این رج رو تکرار کردم و دور تا دور کلاهم الان 88 تا پایه
باید داشته باشم. بعد از اینکه این آماده شد، حالا ما میخوایم این دو تا قسمت رو روی هم قرار بدیم. دقت کنید که آخرین رجتون این نخ رو که بلند کنید، این نخ که وصل به آخرین پایتون باید مقابل این نقطه باشه که شروع بافتتون بوده. حالا این دو تا قسمت رو روی هم قرار میدیم. این قسمت که شروع بافتتون هست رو به طرف خودتون میدارین و اینجا که آخر بافته طرف مقابلشه. خب حالا برای وصل کردن ما میایم از اولین پایه این قسمتی که طرف خودمون هست قلاب رو از هر دو تا حلقه میبریم، این نخ رو میگیریم میاریم بیرون، بعد یه دونه زنجیره میزنیم. حالا میخوایم بافت رو ادامه بدیم. این قسمتی که طرف خودمون هست از اولین پایه قلاب رو از هر دو تا حلقه میبریم، طرف مقابل قلاب رو از حلقه پشتی میبریم، نخ میگیریم و از روی حلقه روی قلاب ردش میکنیم. به همین ترتیب دو تا قسمت رو به هم وصل میکنیم. این از هر دو تا حلقه قلاب رد میشه، این از حلقه پشتی، نخ میگیریم از روی حلقه روی قلاب رد میکنیم. به هم ترتیب دونه دونه پایه ها رو به هم وصل میکنیم تا برسیم به پایه آخر. این پایه آخره. اینجا قلاب از هر دو تا حلقه رد میشه، اینجا از حلقه پشتی، نخ میگیریم و از حلقه روی قلاب ردش کنیم. به اصطلاح بست یا پایه شلال میزنیم. حالا ببینید جلوی کار ما این قسمت میشه، جایی که روی کلاه هست این قسمت میشه. ببینید اصلا نقطه اتصال ما معلوم نیست و این قسمت هم مثل جاهای دیگه هست. حالا برای بافت قسمت طرح کلاه من قلابم رو میخوام عوض کنم و از شماره بزرگتر و قلاب 4.5 میلیمتر استفاده میکنم. خب حالا اینجا شروع رج ما یه دونه زنجیره میزنیم و شروع میکنیم داخل هر رج از این قسمت ها یه دونه پایه کوتاه میبافیم که ما باید به اندازه تعداد رج هایی که بافتیم و تکرار کردیم اینجا پایه کوتاه داشته باشیم و گفتم که باید مضربی از عدد 8 باشه و من 88 بار این رج ها رو تکرار کردم. 88 تا رج داشتم، پس اینجا هم باید 88 تا پایه کوتاه داشته باشم. به همین ترتیب تا پایان رج روی هر قسمت ما پایه کوتاه می بافیم. خب من این رج رو تموم کردم. حالا میخوام توی اولین پایه رج بست بزنم و وصل بشم به رج بعدی و چون میخوام رج بعدی مو با یه رنگ دیگه ببافم، پس بستم رو با همون رنگ میزنم. نخ دور قلاب از پایه میارم بیرون، از روی حلقه روی قلاب ردش میکنم و اینجا این نخ رو یکم محکمش میکنم تا سفت بشه. یه دونه زنجیره میزنم. حالا این رج هم ما میخوایم توی همه پایه ها یک پایه کوتاه ببافیم و دیگه به این رنگ قرمزمون نیازی نداریم، پس قیچیش میکنیم و میاریم اینجا کنار بافتمون قرار میدیم. حین بافت داخل پایه ها پنهانشون میکنیم که معلوم نباشن. خب من روی هر پایه یک پایه کوتاه می بافم به این شکل و پایان رج من باید همون تعداد پایه کوتاه رو داشته باشم. فقط اینکه ما 2 رج این کار رو ادامه میدیم
2 رج پای کوتاه میبافیم با این رنگ مشکیمون. ببینید من این رج رو که تموم کردم، آخر رج اینجا بس میزنم و دوباره یه دونه زنجیر بزنم و شروع میکنم روی هر پایه یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب متاسفانه این قسمت که این رج اول ما هست که طرحمون رو ایجاد میکنیم من توضیح دادم، بعد از اتمام آموزش این قسمتش پاک شده و من الان مجبورم اینجا بهتون توضیح بدم و روی یک بافت جداگونه بهتون نشون بدم که بافتش به چه صورت هست. خب ما این دوتا رج پای کوتاه رو که با مشکی بافتیم، این قسمت رج اول و دوم رو که با پای کوتاه مشکی بافتیم، میایم توی اولین پای کوتاه رج بست میزنیم. بستمون رو با رنگ جدیدمون میزنیم، رنگ دوممون میزنیم که رنگ سفید هست. بعد یه دونه زنجیره میزنیم. بعد توی همون پایه که اولین پایه ما هست یه پایه کوتاه میبافیم. حالا از همین اولین پایه میایم پایین این قسمت که پایان رج رنگ قرمزه و شروع رج رنگ مشکی هست. حالا از اینجا میشماریم 1 2 3. توی سومین پایه یک پایه بلند کشیده میبافیم. ببینید این قسمت. بعد بالای همین پایه مستقیما اینجا توی این آخرین رج مشکیمون یک پایه کوتاه میبافیم. میبینید اینجا من یه پایه کوتاه بافتم. بعد دوباره از اینجا میشماریم 1 2 3. توی سومین پایه این قسمت مثل اینجا یک پایه بلند کشیده میبافیم و بعد در راستای همین پایه اینجا روی رج دوم مشکی یه دونه پایه کوتاه میبافیم. اینجا من یه دونه پایه کوتاه بافتم و بعد دوباره توی همین فضا یه دونه پایه بلند کشیده میبافیم و پایه بعدش یه دونه پایه کوتاه میبافیم. بعد دوباره از اینجا میشماریم 1 2 3. توی سومین پایه یک پایه بلند کشیده و در راستای همین روی این پایه یک پایه بلند یک پایه کوتاه میبافیم و همین قسمت رو دیگه تکرار میکنیم. حالا من میام روی این بافت میبافم و بهتون نشون میدم که به چه صورت هست اگه اینجا که توضیح دادم نفهمیدین. خب الان ببینید، فرض کنید این دوتا رج مشکی من هست. خب حالا با بست رنگ دومم رو بست کردم، یه دونه زنجیره میزنم توی اولین پای کوتاه رج یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب بعد میام از اینجا، ببینید این رج اولمه، این رج دوم مشکیمه، از اینجا میشمارم 1 2 3. توی این سومین پایه من یک پایه بلند کشیده میبافم به این صورت که نخ رو قلابا که بردم داخل پایه این نخ رو میگیرم یکم میکشم تا این بالای این آخرین رج. خب بعد پایه بلندم رو میبافم. بعد اینکه پایه بلند رو بافتیم حالا میایم ببینید در راستای همین پایه اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. بعد دوباره از اینجا میشماریم 1 2 3. توی سومین پایه یک پایه بلند کشیده میبافیم و این بالا یه دونه پایه کوتاه میبافیم. مجدد توی همین فضا یه پایه بلند کشیده دیگه میبافیم. بعد توی پایه کنارش که این میشه یه دونه پایه کوتاه میبافیم. حالا دوباره از اینجا میشماریم 1 2 و 3. توی سومین پایه یک پایه بلند کشیده میبافم. بافتمون به این شکل میشه. حالا ما دیگه اینو تا پایان رج تکرار میکنیم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 تا پایه خورده که این بافت ما به وجود اومده. پس برای همین من باید تعداد پایه هایی که دور تا دور سرم هست مضربی از عدد 8 باشه. ببینید این پایه هست.
ببخشید این پایه هست، این دوتا هم که این پایه ها هستن و این هم این پایه هست و ما دیگه همینو به همین شکل تا پایان رج تکرار کردیم. الان من بخوام اینو دوباره تکرار کنم، میام اینجا، بعد از این پایه بلند پایه کناریش یه پایه کوتاه میبافم، بعد از اینجا 1 2 3 تا پایه میشمارم، میرم توی پایه بعدیش یه پایه بلند کشیده میبافم، همینجا یه پایه کوتاه روی این پایه میبافم که پایه سومه از اینجا تا اینجا. بعد دوباره از اینجا میشمارم 1 2 3 پایه سوم یک پایه بلند کشیده، همونجا یک پایه کوتاه میبافم این بالا و بعد توی همون فضا یه پایه بلند کشیده دیگه میبافم، توی پایه کناریش یک پایه کوتاه میبافم و بعد دوباره از اینجا میشمارم 1 2 3 توی پایه سوم یک پایه بلند کشیده میبافم. ببینید بافت تکرار شد به چه صورت شد. خب حالا که دیگه فهمیدین رج اول چجوری بافته شد، میریم برای بافت رج دوم. خب من این رج رو بافتم، ببینید به این صورت شد. حالا نمیخوام رنگم رو عوض کنم، با همون رنگ سفید بافت رو ادامه میدیم. میایم توی اولین پای کوتاه رج بس میزنیم، وصل میشیم به رج بعدی، یه دونه زنجیره میزنیم، کار رو برمیگردونیم. حالا شروع میکنیم این قسمت پشت کار روی هر پایه یه دونه پایه کوتاه میبافیم، دور تا دور بافت این کار رو ادامه میدیم به این شکل. خب این رج رو تموم کردم. حالا با رنگ دوم میخوام بست بزنم. میام توی اولین پای کوتاه رج این نخ رو میگیرم، از این طرف میام این نخ رو میگیرم بست میزنم و نخ سفید رو محکم میکشم، یه دونه زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام روی بافت. حالا میخوایم بافت رو با رنگ مشکی ادامه بدیم. اگه اینکه کار رو برمیگردونین هیک براتون سخت نمیتونین، به همون صورت ساده همون طرف روی کلاه رو ببافین، ولی به این شکل بافین کلاهتون شیک‌تر در میاد. خب یه دونه زنجیره که زدیم همونجا که اولین پایه رج هست یه دونه پایه کوتاه میبافیم. حالا میخوایم با رنگ مشکی هم کاری که اینجا توی این رج سفید انجام دادیم تکرار کنیم. ببینید از اینجا 1 2 3 توی سومین پایه کنار این پایه بلند یه پایه بلند کشیده میبافم، بالای همون پایه اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافم و بعد دوباره 1 2 3 اینجا یه دونه پایه بلند کشیده، بالاش یه دونه پایه کوتاه، توی همون فضا یه پایه بلند کشیده دیگه میبافم و کنارش یه دونه پایه کوتاه و بعد دوباره از اینجا 1 2 3 اینجا یه دونه پایه بلند کشیده میبافم، بالای همین پایه یه دونه پایه کوتاه. ببینید مثل همین قسمت رنگ سفید رنگ مشکی رو هم به همین شکل بافتیم. حالا دیگه همینو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج رو هم تموم کردم. حالا از اینجا به بعدش دیگه تکرار همین دوتا رج هست. یعنی الان من میام توی اولین پایه رج با رنگ سفید بست میزنم، رنگ مشکی رو محکم میکشم، یه دونه زنجیره میزنم. حالا این قسمتش گفتم همطوری که بهتون گفتم به دلهای میتونین از همینجا شروع کنین به پای کوتاه بافتن و تا آخر رج پای کوتاه ببافین، بست بزنین و بعد این رجتون رو تکرار کنین و میتونید هم اینجا
بست رو که زدین زنجیره بزنین، کار رو برگردونین و از همینجا شروع کنین به بافت پای کوتاه و روی هر پایه یه دونه پایه کوتاه ببافید از طرف پشت و تا آخر که این بافت رو تکرار کردین به اینجا رسیدین، بست میزنین، زنجیره میزنین، کار رو برمیگردونین و برای بافت این رجتون از روی کار این بافت رو ادامه بدین. همین بافت رو دیگه انقدر تکرار میکنین تا قد کلاهتون به دست بیاد و اندازه 18-19 سانت بشه و بعد با هم تعداد پایه ها رو کم میکنیم و کلاه رو جمع میکنیم. خب الان من این دو تا رج رو همطور که بهتون گفتم تکرار کردم تا قد کلاه من به دست اومد و به این شکل بالا اومده. من تقریبا ببینید اینجا گشاد داره. این قسمت با قلاب 4.5 بافتم. از اینجا به بعد این قسمتش رو دوباره با همون قلاب 3.5 بافتم و یک کمی ببینید کلاهم جمع تر شده و به این شکل نرم کلاهمون جمع شه. حالا از اینجا به بعد ما میخوایم پایه ها رو کم کنیم و کلاه کامل جمعش کنیم. و دقت کنین من این رج آخرم با رنگ مشکی است و رج دوم پای کوتاهش رو دیگه برعکس از این پشت نبافتم، از همین رو به رو بافتم. حالا یه دونه بست که زدم زنجیره میزنم، میخوام شروع کنم این رجم رو و پایه ها رو کم کنم و دیگه به نخ سفیدمون نیازی نیست، پس قیچیش میکنیم و پشت این پایه ها پنهانش میکنیم. خب یه دونه زنجیره رو که زدم من توی این رج میخوام یک درمیان پایه ها رو کاهش بدم. پس پایه اول روش یه دونه پایه کوتاه میبافم به این شکل. پایه بعدش رو کاهش میدم. این دوتا رو میخوام با هم یکی کنم. 3 تا روش کاهش داریم که توی ویدیوی اصول قلابافی و نقشه‌خوانی بهتون نشون دادم، میتونید برید اونجا ببینید و اینجا براتون میذارم لینکش رو برید ببینید. خب من الان اینجوری کاهش میدم. این حلقه جلوی این پایه و حلقه پشتی پایه بعدیش رو با هم میگیرم، نخ میگیرم و پایه کوتاه میبافم و الان اینجا من یه دونه کاهش دادم. پایه بعدش رو ثابت میبافم، پایه بعدیش رو هم دوباره کاهش میدم و به همین ترتیب یک درمیان ما توی این رج کاهش داریم. همین رو دیگه تا پایین رج تکرار میکنیم. خب من رج رو کامل کردم، بس زدم. این رجی که میخواییم ببافیم رج آخرمون هست. یه دونه زنجیره میزنم توی این رج، به ترتیب همه پایه ها رو پشت سر هم کاهش میدم. پشت سر هم دو تا پایه ها رو با هم یکی میکنم به این شکل. همین کار رو دیگه تا پایین رج تکرار میکنیم. خب من رج رو تمام کردم، بستم هم زدم. ببینید هنوز بالای کلاه ما یه حفره بزرگ هست. دیگه این نخ رو بلند قیچی میکنیم، حفره رو با نخ و سوزن میبندیم. خب ببینید سوزن رو از داخل دونه دونه پایه ها رد میکنیم و بعد نخ رو میکشیم. همین کار رو تا نقطه شروعی که این کار رو شروع کردیم ادامه میدیم. رسیدم به نقطه شروع. این نخ محکم میکشم، ببینید کامل داره بالای کلاه بسته میشه به این شکل. بعد این نخ از این وسط
میبرم پشت کار. حالا اینجا محکم میکشم نخو. بسته که شد، این حفره آخر رو هم با چند تا کوک به این شکل میبندم. در آخر هم چند تا گره میزنم تا محکم بشه و دیگه باز نشه. به این شکل و تمام. این اضافه نخش رو هم قیچی میکنیم. در آخر به این شکل در میاد. امیدوارم که از این آموزشم لذت برده باشید. حتما ببافید و به منم نشون بدید. موفق باشید. خدا نگهدار.